یک جمله هم مایلم به دولت‌های اسلامی بگم. دولت‌های اسلامی امروز خیلی تکلیف دارن. میخوام صریح به دولت‌ها بگم امروز جای مجامله و ملاحظه کاری و بی‌طرفی نیست. امروز روز سکوت کردن نیست. اگر دولتی در میان دولت‌های اسلامی به هر شکلی، به هر بهانه‌ای از رژیم صهیونی حمایت بکنه، چه با عادی‌سازی روابط، چه با بستن راه کمک به فلسطین، چه با توجیه جنایات صهیونیست‌ها، یقین بدانه که ننگ ابدی بر پیشانیش خواهد ماند.